یه مداری طراحی کردم و اسمش گذاشتم مدار شستی استارت دو زمانه. در نوع خودش بی‌نظیر هستش. این شستی استارت یه شستی استارت معمولیه، اما دو تا عملکرد متفاوت در دو زمان متفاوت داره. شستی استارت دو زمانه به این صورته که میتونه برای شما دو تا کار انجام بده. توی اون حالت اول که شما به صورت لحظه‌ای این شاسی استارت رو تحریک میکنید، میتونه مثلا یه کنتاکتور رو روشن بکنه و اگر این شاسی و استارت رو به صورت زماندار و مدتدار نگهش دارید به حالت تحریک، اون موقع یه کار دیگه ای برای شما انجام میده و مثلا میتونه یک کنتاکتور دیگر رو روشن بکنه. من ساده ترین حالت ممکنه برای شما طراحی کردم تا خوب عملکرد این مدار رو یاد بگیرید تا بتونید در مواقعی که مخصوصا میخواید دستگاه‌های خاصی رو طراحی بکنید این نوع مدار مد نظرتون باشه. این مدار به این صورت هستش که شما اگر شاسی استارت S1 رو به صورت لحظه‌ای تحریک بکنید، کنتاکتور KM1 فعال و مگنت میشه و اگر شاسی استارت S1 رو به صورت مدتدار به صورت 2 ثانیه نگه دارید به حالت تحریک، اون موقع کنتاکتور KM2 روشن میشه. بعضی از دستگاه‌های صنعتی که ساخته میشن شرایط خاصی دارن، مثلا 2 تا الکتروموتور دارن، باید حتما یکی از الکتروموتورها زودتر از الکتروموتور دیگه روشن بشه، در غیر این صورت به اون دستگاه آسیب میرسه. خب اگر ما بخوایم اینو به اپراتور بسپریم، بگیم آقا شما اول الکتروموتور شماره 1 رو روشن کن بعد الکتروموتور شماره 2 رو روشن کن، به سادگی اون اپراتور ممکنه دچار خطا و اشتباه و فراموشی بشه و اون دستگاه گرون قیمت ما رو بهش صدمه بزنه. بهترین کار اینه که ما حساب کار خودمون رو داشته باشیم و جوری اون مدار و اون دستگاه رو طراحی بکنیم که اپراتور ما اصلا نتونه اشتباه بکنه. تو این شرایط این مدار میتونه به شما خیلی کمک بکنه و اون چیزی که مد نظر شما هست رو برآورده بکنه. من میخوام این مدار رو برای شما شبیه سازی بکنم تا عملکردش رو ببینید، بعد الگوریتم این مدار رو برای شما تشریح میکنم تا خودتون بتونید توی مداراتی که میخواید طراحی بکنید از این نوع مدارات بتونید استفاده بکنید. قبل از اینکه این کار رو انجام بدم بهتون بگم که من تو این کانال یوتیوبی یک پلیلیستی قرار دادم به نام روش طراحی با برنامه سیموریلی. روش کار با این برنامه رو اونجا قرار دادم، اگر بلد نیستید میتونید از اونجا ببینید. اون دکمه پلی رو اگر بزنم این برنامه وارد حالت شبیه سازی میشه. این کار رو انجام میدم. خب دوستان ببینید این مدار یه دونه شاسی استارت داره. اگر به صورت لحظه‌ای اینو تحریک بکنم کنتاکتور KM1 روشن میشه که مثلا الکتروموتور شماره 1 رو روشن بکنه و اگر این شاسی استارت به صورت مدتدار به مدت 2 ثانیه فشار بدم و نگه دارم کنتاکتور شماره 2 روشن میشه. دقیقا همون چیزیه که ما میخوایم. ببینید الان با یک تحریک لحظه‌ای شاسی S1 کنتاکتور KM1 ما روشن شد. حالا من میخوام کنتاکتور KM2 رو روشن کنم. در حقیقت اپراتور میخواد الکتروموتور شماره 2 رو روشن کنه. چیکار میکنه؟ باید شاسی S1 رو به مدت 2 ثانیه نگه داره. خب این دیگه البته دست خودتونه. یک تایمر اینجا قرار دادم که شما میتونید اینو زمانش رو تنظیم بکنید. من قرارش دادم رو 2 ثانیه. ببینید الان من شاسی S1 رو تحریک میکنم زماندار. الان کنتاکتور KM2 که مربوط به الکتروموتور شماره 2 بود روشن شد. بعضیا میگن خب اپراتور ممکنه اشتباه کنه از همون اول این شاسی استارت رو نگه داره به مدت 2 ثانیه. بیاید امتحان کنیم ببینیم چه اتفاقی میافته. من شاسی استاپ رو میزنم تا مدار خاموش بشه. خب اپراتور اشتباه میکنه از همون اول میخواد این شاسی رو ثابت نگه داره. ببینید بلافاصله کنتاکتور KM1 اول روشن شد
بعد کنتاکتور KM2 روشن شد. باز قطعش بکنم، شاسی استو رو میزنم مدار خاموش بشه. ببینید همین که شاسی استارت رو من تحریک میکنم بلافاصله KM1 روشن میشه. بعد از 2 ثانیه کنتاکتور KM2 روشن میشه. ببینید این هم کنتاکتور KM2. بیاید الگوریتم این مدار رو برای شما تشریح بکنم. شما وقتی شاسی S1 رو تحریک میکنید به رله K1 و تایمر KT1 برق رسانی میکنید. ببینید هیچ جریان دیگه به هیچ جای دیگه نمیرسه. خب بلافاصله بعد از تحریک رله K1 مگنت میشه. خب بیاید جلوتر. اینجا یک تیغه باز از رله K1 قرار دادم. با مگنت شدن رله K1 بلافاصله این تیغه باز بسته میشه و باعث میشه یک جریانی به کنتاکتور KM1 برسه و کنتاکتور KM1 هم بلافاصله مگنت میشه و تیغه باز همین کنتاکتور رو به صورت موازی با تیغه باز رله K1 قرار دادم. اون هم بسته میشه و جریان به صورت ثابت به KM1 میرسه. اما تایمر KT1 رو شما باید شاسی S1 رو به مدت 2 ثانیه نگه دارید تا تایمر KT1 عمل بکنه، چون یک تایمر آن دیلی هست، تأخیر در وصل. خب اینجا رو ببینید، یک تیغه باز از تایمر KT1 در این نقطه قرار دادم. بعد از 2 ثانیه این تیغه بسته میشه و باعث میشه یک جریان به بوبین کنتاکتور KM2 برسه و بعد از 2 ثانیه این کنتاکتور مگنت بکنه و با استفاده از تیغه خودنگهدار خودش ثابت بمونه. یه نکته دیگه این که من تو طراحی این مدار از قانون یکی پس از دیگری هم استفاده کردم. اینجا رو ببینید، برق بوبین KM2 باید با برق بوبین KM1 موازی بشه و تا زمانی که KM1 برقدار نشده KM2 هم تحت هیچ شرایطی برقدار نخواهد شد. یعنی اینها از اول و از بیس به صورت یکی پس از دیگری هم هستند و ما همزمان که قانون یکی پس از دیگری رو رعایت میکنیم با استفاده از این شگردی که به شما یاد دادم و استفاده از تایمر و رله و این نوع سیم بندی میتونید یک شاسی استارت 2 زمانه طراحی بکنید. آموزش‌های من ادامه داره. شما قطعاً با دیدن آموزش‌های من تبدیل میشید به یک طراح ماهر مدارات برق صنعتی. من بعد از این و به زودی به سراغ سیستم‌های PLC، مخصوصاً PLC دلتا و زیمنس خواهم رفت و آموزش گسترده اونو شروع میکنم. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم که اون دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید، دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید تا آموزش های جدید من به اطلاع شما برسه.